همین هوای نه یا همین هوای هوای همین خیلی فهمیدم همین هوای همین هوای فهمیده هوای همین السلام علیکم رئیس بابا سلام علیکم اجازت این شاگردی من شاگردم من سفارش کردی سلام شاگردی سفارش کردی دبی رو کردی دبی شهر دبی یک 14 روز دم گفت اومد بالا اونجا میرم نه دم دبی فوریدا نه اجازت گفتم رئیس بابا اجازت کنی گفتم کروچ کردم همون کرونا است همون لحظه که هواپیما با فرودگاه دبی فرود آمد با بیرون برآمدم باد هوا گرم همون رو برو دیدم که مغازه و آدم بسیار با مغازه میدارن میبره من گفتم هر جا نباشه جای در کنی منم با مغازه در اومدم بینم مغازه سرپوش های زیاد و در اون حالت گرمی در این سردی های زمستان من شما رو فراموش نکردم و یک توفه رو برای شما گرفته آوردم اگر اجازت من این توفه رو برای شما تقدیم کنم این سرپوش آدینه نگاه کنید این سرپوش در سردی سرد و گرم و در گرمی باشد سرد را خنک نگاه می‌دارد و پوستش هم پوستی آدینه پوستی موش آبینه موش یابویی و همچنین شاگردی وفادار اجازت دید من این توفه را به شما با قرصکی شما برادر عزیز تقدیم کنم همه توفه گیرید گرچه این توفه من لایق احسان شما نیست یادگار است از شاگردی با وفایتون بنشین شاگرد کم انا شاگرد عزیز من انا تو دبی بودم من جورا کار گرفتم از کار گرفتم من حاضر راهبر شما من این کس سلام علیکم ببخشید عرض تنجسوزی سلامتی کنم استاد بخشید راست گفتم اصلا اگر خیلی نگاه کنید مرا ببخشید کیم چخیر همین سرپوش سر شما کیم چخیر وای ممکن که آینده این پشماش اگر خبر است چشمای شما دیگر نزدیک دور نمیبیند به همین هم این سر تنج مبارک شود اجازت دهید من همین سرپوش رو با این کس توفه کنم مرحبا بیا که بود چیکار اول اشهاد سالف شونه گیره طریق شونه کنی موقع تشکر خیلی نصیب بود از نصیب اون خانه بساز میکنیم دیده میده این چه حسن است که از دیدنش دیوانه گردیدم نزدیکتر بیا بینم و باز دیوانه تر گردم سلامت باشید تشکر شاگردی خوب داشتی اکنون نصیب باشد شما بیکار نه چون بیکار من با کارهای به نظر گرفتم عملاتم به نظر گرفتم همه به نظر گرفتم من دستی باشید با راهبری کس تهیه کردم شما استاد خواهد نگاه کنید این طرفگر این نگاه کنید این طرف نگاه کنید اگر مبادا یک شمال سخت شود مبادا یک شمال سخت شود باور کنید از این طرف زند کو از اون طرف برآمدن میرود
در این سر دیگه یکم موی نمیمونه ببخشید استاد ببخشید کار سهل کردیم انا من همچون شاگردی با وفا با وجدان یک قول یک اراده و یک دل دارم و اینکه به نام شما این سرپوش را گرفته بودم به شما نصیب کند سرپوش نو صاحبش را یافت مبارک شد رحمت چه بگم دوستم اگه من کلا شوش شد دیگه هلی همون جمشید جمشید در خود کنه من خودتون اینجا شد وای بچه اینجا بیا هلپکی اوتت کنی هلپکی اوتت من ندیدم نمیدونم وی این تلپکی اوتت دستر این مرده چکم میکنه کنی بیه همین رنگی تلپکی مرده که من نه کنی بوی سری مرده که من اوی تلپکی اوتته دستر این مرده چکم این جیگرات ریزه یه دبوها کدمو رو مرده که اینه بینه ها چه نظر مرده که الان تو فهمیدن شما همین هوای من اکنون فهمیدم که همین هوای همین